بینندگان عزیز جامعه و کارگران، با سلام دوباره و با تشکر از سوین رضایی عزیز که بخش اول برنامه رو تقدیم کرد. همونطور که در ابتدا اعلام کردم، در بخش دوم رفقا ایوب الرحمانی و سیاوش دانشور رو دعوت کردم که در استقبال از اول مه در سایه جنگ با هم گفتگویی بکنیم. رفقای عزیز، حتما میدونم صدای من رو دارید. واقعا تشکر از اینکه فرصت رو در اختیار من گذاشتی. ببینیم، در ما اگه نگاه بکنیم حداقل به دوره‌ای که جمهوری اسلامی به سر کار اومده تا کنون، این اولین ماهمه‌ای هست که به هر حال در شرایط ویژه‌ای قرار داره. سایه جنگ شاید اون شرایط ویژه رو فراهم کرده که ما الان شاید این هستیم در بخش‌هایی از صنعتی که محل کار کارگران بوده، از طریق بمباران‌هایی که صورت گرفت به ویرانه تبدیل شده و ممکن هست همکنون بخش زیادی از کارگران در مراکز صنعتی مثل پتروشیمی ها، گاز و نفت در معرض بیکاری قرار بگیرن یا قرار دارن و همچنین فولاد و جاهای دیگه. ولی در عین حال ما به عنوان خودمون که بخشی از طبقه کارگر هستیم، همواره در اول ماه مه یه بار دیگه نگاه میکنیم به موقعیت و شرایطی که درش قرار داریم و اون خواستگاه و آرمانهایی که اول ماه مه برای بهبودی زندگی ما در واقع همیشه حرف میزدیم و تصویر میکردیم که حقوق ما باید چی باشه و چه توقعاتی رو داریم که در اول ماه مه یه بار دیگه طرح بکنیم. امسال دقیقاً در همون شرایط باید بار دیگه این شرایط رو نگاه بکنیم و بگیم که کارگران چه توقعاتی رو باید داشته باشن و ما به عنوان بخشی از خود کارگران چه توقعاتی رو داریم در شرایطی که سایه جنگ هست، جنگی که نه ما شروع کنندش بودیم و نه ما در واقع میتونیم فعلا اون رو نگاه داریم. اما اول ماه مه تنها مربوط به ایران هم نیست و طبقه کارگر جهانی بخشی از وظایفش این هست که در واقع بی تفاوت نباشه در قبال این جنگی که به کارگران، به طبقه کارگر در ایران تبدیل شده و اکنون جدا از این که سفرش خالی هست، بیکاری جلو درش در واقع گرفته، سفره کارگران خالی هست، فقر و فساد در جامعه رشد کرده. همه اینا بخشی از این صحبت‌های ما شاید به این لحاظ مفید هست که توقع از جنبش کارگری در ابعاد جهانی هست که نباید کارگران ایران رو فراموش بکنن. با این مقدمه از رفیق ایوب رحمانی عزیز شروع میکنم که شما برامون بگی که در شرایطی که امسال فکر میکنم شما همین نظر رو داشته باشین که اول ماه مه امسال برای طبقه کارگر در ایران در واقع ویژه است. این ویژگیش رو از نظر شما چی هست برای ما توضیح بدید. بفرمایید. بله، من به شما رفیق رضا کمانگر و همینطور به رفیقمون سیاوش دانشور درود میفرستم و همینطور به همه بینندگان. ببینید، همونجوری که شما در مقدمه بهش اشاره کردی، واقعا شرایط ویژه‌ایه. یعنی تا اونجا که من یادمه غیر از اون دهه سیاه 60 ما که اول ماه مه کارگران به هر حال باید مخفیانه برگزار می‌کردن به خاطر اون جو امنیتی، یا برگزار نمی‌شد به نوعی، به هر حال اونجوری که شایسته بود برگزار نمی‌شد. این امسال با شرایطی روبرو هستیم که خیلی ویژه است. یعنی با چند تا مشکل به اصطلاح روبرو هستیم در رابطه با جنبش کارگری. یک، همونجوری که شما گفتی، سایه جنگ بر جامعه دامن گسترده و اطمینانی نیست که چی میشه. یعنی هنوزم به اصطلاح این توقف 2 هفته‌ای که صورت گرفته اطمینانی بهش نیست که به هر حال آیا دوباره جنگ برمیگرده، بر نمیگرده، توافقات تا چه حدی خواهد بود و چه تأثیری خواهد داشت. بعدش مهمترینش با این مواجه هستیم که
مثلا تخریب هایی که صورت گرفته ابعادش گسترده است، یعنی به محل کار و محل تولید و آمارایی که میاد مثلا به 20 تا شهرک صنعتی حمله شده، 20,000 واحد تولیدی و تجاری، حالا بخشن اون تجاری ها مغازه یا مراکز دیگه تجاری بودن، ولی خب بخش قابل توجهش مراکز تولیدی بوده، یعنی کارگران در هنگامی که کار میکردن به هر حال اون مرکز تولیدی مورد حمله قرار گرفته. من همین پریروز یه گزارشی میخوندم از قول دبیر مدیر کل وزارت کار در استان زنجان، نوشته بود در استان زنجان، گفته بود در استان زنجان 33 نفر از کارگرها در حین کار کشته شدند، 34 نفر زخمی شدند. و شما حالا استان زنجان یه استان بسیار آنچنان صنعتی نیست مثلا در مقایسه با اصفهان، تهران، نمیدونم خوزستان، ولی اگر اینو تعمیم بدیم به کلش 31 استان ایران، میتونیم بگیم که 1000 نفر از کارگرها جانشون رو وقتی از دست دادن که سر کار بودن، به همون تعداد زخمی شدن. و مسئله دوم، مسئله مهمتر اینه که موجی از بیکاری کارگران رو تهدید میکنه. همین حالا که داریم صحبت میکنیم کارگران پتروشیمیا در ماشر، در امام خمینی، در عصری پارس جنوبی، چون اون قسمت هایی که مورد حمله قرار گرفتن قسمت هایی بودن که خوراک میرسوندن به همه پتروشیمیا، یعنی مثلا برق میرسوندن، هوای فشرده میرسوندن و به هر حال قسمت های پشتیبانی بودن و این مجتمع های صنعتی رو زدن. در نتیجه تقریبا همه مجتمع های پتروشیمی کار متوقف شده. ما از 10,000 نفر کارگری صحبت میکنیم که بسیارشون، اکثرشون قراردادهای موقت دارن، با شرکت‌های پیمانی کار میکنن و اینا در خطر بیکاری قرار دارن. علاوه بر اینها اون حمله‌ای که به فولاد خوزستان و همینطور فولاد مبارکه صورت گرفته، حالا نتانیاهو ادعا کرد که 70% ظرفیت تولید فولاد کشور رو از بین بردن و علاوه بر این که 10,000 نفر از کارگران در این دو تا مجتمع بزرگ به هر حال در یه شرایط بلا تکلیفی به سر میبرن، مسئله اینه که بسیاری از صنایع ایران وابسته به خود این دو مجتمع بودن. یعنی شما در نظر بگیرید فولاد و آهن، اینا صنایع ساختمان بهشون وابسته است، صنایع دیگه مواد اولیه‌شون به اونا وابستن. مثلا در رابطه با گزارشی من دیدم که در رابطه با فولاد مبارکه اصفهان، این مجتمع با 3,000 کارگاه و کارخونه قرارداد داره که بهشون مواد اولیه میرسون، یعنی مواد اولیه که جزء از محصولات این مجتمع بوده و در نتیجه یه مجموعه‌ای از صنعت ایران، این جمله رو بگم تموم کنم، مجموعه‌ای از صنعت ایران کارگرها در اونجا با خطر بیکاری مواجه هستن، چون قبلا هم اینا به هر حال بعضا به صورت نیمه تعطیلی کار میکردن به خاطر کمبود برق و به خاطر مجموعه مسائلی که داشتن، ولی الان با این خطر مواجه هستیم که کارگر صنعتی در ایران ممکنه به شدت کوچک بشه، یعنی با اخراج‌سازی‌های گسترده‌ای که تهدیدشون میکنه. بله، بسیار ممنونم. رفیق سیاوش عزیز، شما در قبل از اینکه بحث شروع بکنیم، در بحث منم بود که اول ماهمه تنها مربوط به طبقه کارگر در ایران نیست و طبقه کارگر جهانی هست و اول ماهمه مربوط به کل طبقه کارگر در ابعاد جهانی هست. اما اگه از این زاویه نگاه بکنیم که به طبقه کارگر جهانی در قبال شرایطی که گفتیم ویژه است در ایران، چه وظیفه‌ای میتونه بر دوش کارگران در سایر کشورها باشد، با توجه به اینکه طبقه کارگر ایران یا جامعه ایران یا کارگران در سایه جنگ امروز نمیتونن آنطور که باید شاید به استقبال از اول ماهمه برن؟ بفرمایید. درود میگم به شما رفیق ایوب رحمانی عزیز، همینطور بینندگان محترم برنامه کارگران و جامعه کارگران. ما در اول ماه مه وقتی داریم صحبت میکنیم داریم راجع به یک
جنبش بین‌المللی حرف میزنیم که مستقل از کشورها، هرچند داده‌های کشوری داریم ولی مستقل از کشورهاست. راجع به جنبش طبقاتی حرف میزنیم و یک جنبش جهانی و یک جنبش تاریخی علیه نظم موجود. اینکه تقسیم شده جهان به دولت‌ها و مرزها و پرچم‌ها و ملیت‌ها و بخشی از طبقه کارگر تو این کشور و اون کشور به هر حال هستش یا بالاخره به زبان‌های مختلف حرف میزنن، از نقطه نظر منفعت طبقه کارگر این یک پدیده واحده. قرار نیست یکیش از یکیش فقط حمایت بکنه، یکیش حواسش به اون یکی باشه. یه پدیده واحدن. هر جای اینا یه پیشروی دارن، یه گوشه کل اون جنبش تقویت میشه و هر جای عقب نشینی بهشون تامین میشه کل اون جنبش تضعیف میشه. بنابراین پرچم این طبقه همیشه انترناسیونال بوده، وحدت جهانی بوده، منفعت واحد جهانی بوده و دوستی و همبستگی بوده علیه طبقات سرمایه‌دار در تمام کشورها و طبقه سرمایه‌دار جهانی که اونها هم به صورت جهانی با مناسبات جهانی، با ائتلاف‌های جهانی، با روش‌های مشابه جهانی دارن کارشون میکنن. امروز این طبقه در سطح بین‌المللی درگیر جنگ و رکود اقتصادی و بحران و بیکاری و تجدید ساختار سازمان کار و ناامنی اقتصادی و کاهش روزمره حقوقشه و این در شرایطی اتفاق میفته که فقط جنگ نیست. ما انقلاب تکنولوژیک داشتیم، ما پدیده مثل هوش مصنوعی رو داریم که امروز اومده در تمام قلمروها داره کار میکنه و این به جای این که بشه به ترجمه بشه به رفاه اجتماعی، به کاهش ساعت کار، به بالا بردن فراغت، به ایجاد امکان برای اینکه افراد گروه ها بتونن خلاقیتشون رو نشون بدن، دستاورد علمی غیره، این تبدیل شده به یک نظام تمام عیار بردگی و عملا سرمایه‌داری بربریت مدرن و در زرورق تکنولوژی در مقابل ما قرار داده. همه جا کار ناامنه، همه جا قراردادها لغو شده، همه جا نیمه وقت کار میکنن، بیکاری سر به فلک کشیده، ناسیونالیسم و فاشیسم و به جون هم دیگه انداختن تو تمام در چارگوشه این کره خاکی داره بیداد میکنه. توی کشورهایی که جنگ است یا فقر و فاقه است ما با اوضاعی روبرو هستیم که بیشتر قرن 16 قرن 17 ما قبل سرمایه داری و اینا دارن اینا رو تحمیل میکنن. در اینجا کارگران در دنیا با یک پدیده واحد روبرو هستن. خصوصیت میدونم در یک گوشه های بیشتر زیر ضربن یا کشورهایی که مستقیما درگیر جنگن اونا بیشتر ضربه میبینن، اما همین جنگی هم که امروز در خاورمیانه هست بین دولت‌های تروریستی جمهوری اسلامی و اسرائیل و آمریکا و به اضافه بالاخره مؤتلفینشون هستش، همین باعث شده که در اسکاتلند پمپ بنزینا تعطیل بشه، در اتریش و نمیدونم هندوستان و چین و همه جای دنیا گرانی و تاوان و هزینه این جنگ رو بخشن مردم محروم جهان بپردازن. در کشورهای درگیر جنگ که شما و رفقات صحبتاتون گفتیم، در ایران که طبق آمارایی که میرسه و صحبتایی که گاهن چیز میشه، تقریبا حدود 80% صنایع فولاد ایران از بین بردن، تقریبا 70% پتروشیمیا رو از رده خارج کردن. الان 3 هیولا در مقابل کارگران در ایران و کشورهای درگیر جنگ بیشتر از بقیه ظاهر شده که قبلا بودن، مطالعه به شکل هیولاهای بزرگتری هستن. یکی بیکاری شدیده. فقط یک خودروسازی به اصطلاح توی هفته گذشته 12,000 کارگر رو در 2 قسمت 7,000 نفر 5,000 نفر اخراج کردن و این قبلش خبر شما داشتیم توی همین برنامه گفتیم که تو قطع سازی و خودروسازی ایران یه بیکاری وسیع در راهه، به خاطر این با ظرفیت 20% 30% و حتی شرکت‌های بود روزی 3 اتومبیل تولید می‌کردن و الان که این وضعیت پیش اومده اخراجشون کردن. بیکاری عظیمی در اثر بمباران، در اثر تعطیلی مراکز کار ایجاد شدی که فقط شامل کارگران نمیشه، همه رو به صورت رده خارج کرده، از دور خارج کرده. تو صنایع نفت به وجود اومده و کارفرماها استفاده کردن و بالاخره تو این دوره مرتب دارن اخراج میکنن. بیکاری یکیه، فقر شدید یک مسئله دیگه است. ما تو شاخص فلاکت اگه در هر چیزی عقب بودیم، منظورم کشور ایرانه یا بالاخره حکومت اسلامی تحت حکومت اسلامی، در شاخص فلاکت در مکان دوم جهان ایستاده بودیم، یعنی فلاکت زده ترین کشور بود به یمن سرمایه‌داری اسلامی در ایران.
الان این دیگه به جایی رسیده که ما با خطر قحطی روبرو هستیم. ما با خطر قحطی مثل آفریقا روبرو هستیم. ما با خطر سوء تغذیه در بعد وسیع روبرو هستیم. هیولای سوم سرکوب شدیده، کمتر فعال کارگری، کمتر فعال اجتماعی، کمتر آدمی که تو اون جامعه سرش به تنش میارزه و خیلی هم نوعش رو میخواه، اینا احضار نکردن، تهدید نکردن، زندان نکردن، براشون پرونده نساختن و توی این دوره جنگ هم مرتب داشتن اعدام میکردن و مرتب داشتن بچه‌هایی رو که از بعد اون کشتار عظیم دیما بالاخره دستگیر کرده بودن مرتب تو زمان جنگ اعدام میکردن. در نتیجه مردم ایران و کارگران ایران امروز با این وضعیت و اینکه ترس از این که هر لحظه ممکنه دوباره جنگ شروع بشه و اینکه 6 میلیون آدم آواره داریم در ایران، حدود چند صد هزار خانه و واحد مسکونی ویرانه شده، بی خانمان داریم، ما در یه وضعیت بغرنج و بحرانی در ایران هستیم که همه چیز دیگه، فقط اول ماه می نبود، روز جهانی زن هم زیر سوال رفت، اصلا شرایط زندگی، شرایط معمول زندگی عوض شده و به زبان قدیم در این شرایط در ایران نمیشه حرف زد. الان باید یک حرفی زد که در ایران چجور این مردم بتونن از زیر این آوار، از زیر این بمبا، از زیر این مشقت عظیم، از زیر این هولوکاست بیان بیرون، کمر راست بکنن، نابود نشن و چطور بتونن خودشون بالاخره قدرتی بدن که جمهوری اسلامی نتونه از این وضعیت هر طوری از جنگ بیاد بیرون. قطعا علیه مردم قوی‌تر عمل خواهد کرد، بیشتر به عقبشون نرونه. شرایط در ایران اینه. در نتیجه اگه کارگران قراره حرفی بزنن، باید حرفی در مقابل این وضعیت و در مقابل اتفاقاتی که در ایران افتاد و صفبندی هایی که شکل گرفت و هر کسی حساب خودش رو پس داد بگن، تا بتونن به عنوان یک طبقه اجتماعی و مهم و صاحب جنبش اصلی انقلابی در ایران برای دور بعدی بتونن آماده بکنن افکار عمومی رو، جامعه رو حول پرچم خودشون بسیج بکنن. الان فرصت این نیست دستمزدهای ما رو کاهش بدیم. ما کسی رو دعوت نمی‌کنیم به مراسم اول ماه امسال بذاره. اگه تونستن اینجا جمع بشن حرفی بزنن، خب دستشون در نکنه، ولی این با الان نمیخونه. در ایران الان وظایف خیلی خیلی بزرگتری از گرامی داشته اول مه به عنوان یه اتفاق کرونولوژیک و تقویمی وجود داره که باید این عطف توجه رهبر کارگری و رهبر اجتماعی و کمونیستا رو میطلبه. بسیار ممنونم. سیاه جان، در بخش بعدی به اون سوالی که من طرح کردم برمیگردم، اما برای بینندگان این ویدیویی که من نشون دادم مال 18 آذر کارگران پیمانی پارس جنوبی بود که یک روز به اصطلاح کل شهر رو در واقع تسخیر کردن و در ادامه روزهای 19 آذر جلو مجلس خواهان به اصطلاح لغو پیمانکاری در کل صنایع نفت و پتروشیمی ها بودن. این مقایسه، این ویدیو رو به خاطر این نشون دادم که مقایسه‌ای بکنیم با شرایطی که جنگ چگونه تونسته اون کارگران معترض، اون جنبش‌های اجتماعی، جنبش کارگری و همچنین فرهنگیان، بازنشستگان که هر روزه در خیابان بودن، امروز جنگ اون مشکلات رو فراهم کرده. جدا از فقر و گرسنگی، به هر حال مبارزات رو هم قیچی کرده. رفیق ایوب، اگه نگاهی بکنیم به همون ادامه بحثی که می‌خواستی بگی که چه باید کرد در شرایط کنونی، آیا فقط بحث فعالین کارگری هست یا بحث بهبودی شرایط زندگی که امروزه زیر سایه جنگ، به هر حال شما چه توصیه‌ای اساساً میتونی داشته باشید که برای اون فعالین کارگران در شرایط کنونی، آیا مثلا نباید به دامن زد به نهادهای همیاری برای کمک به خانواده‌هایی که همکنون واقعاً در گرسنگی و فقر و نداری به سر میبرن؟ بفرمایید. بله، یه نکته رو قبل از اینکه به سوالتون پاسخ بدم، اتفاقا برمیگرده به کارگران پتروشیمی ها و گاز و پتروشیمی ها. همونجوری که خودتون به درستی اشاره کردید، درست یه هفته مدت اندکی قبل از شروع جنگ به هر حال ما شاهد اعتراض کارگرای پیمانی بودیم در اصلیه. اینا در اونجا دست به تظاهرات بزرگی زدن، بعد تظاهرات گذاشتن در تهران، بعد خواستشون خواست
حذف شرکت‌های پیمانی بود به اضافه خواست‌های رفاهی دیگه‌ای که داشتن. یعنی اینا می‌خواستن برای شرکت‌های پیمانی برچیده بشن و قرارداد مستقیم با کارفرمای اصلی باشه، برای اینکه خب امنیت شغلی نداشتن، الان هم ندارن و مسائل دیگه. ولی الان مشکلی که باشون روبرو هستن، یعنی این جنگ باعث شد که به اصطلاح سایه جنگ، یعنی اون شرایط جنگی باعث شد که کل وضعیت تغییر پیدا کرد. همونجوری که بازم خودتون اشاره کردید، ما خود اعتراض بازنشسته ها رو داشتیم، اعتراض همین کارگرای پیمانی رو داشتیم، قبلش اعتراض پرستارا رو داشتیم، کادرهای درمانی رو داشتیم برای بهبود وضعیت خودشون. اون حالا بهبود در قسمت‌های مختلف به نوع و انواع مختلف. ولی اون چیزی که برگردم به سوالتون، اون چیزی که الان ما باش روبرو هستیم، خب هم می‌بینیم ده‌ها هزار کارگر پتروشیمی در معرض بیکاری قرار دارن، به اضافه کارگران فولاد، به اضافه اون واحدهای تولیدی که مورد حمله قرار گرفتن و خسارت دیدن، به اضافه کارگرای ساختمانی که اصلا در این مدت کاری نداشتن. و مسئله اصلی اینه که اون صنایع پایین دستی به قول معروف که از مواد اولیه که این کارخانه‌های فولاد، مجتمع‌های فولاد تولید می‌کردن، خب اینا در وضعیت خطرناکی قرار خواهند گرفت. و همچنین پتروشیمیا، چون پلاستیک و انواع مثلا فرآورده‌هایی که پتروشیمیا تولید می‌کردن در صنایع دیگه مثلا کاربرد داشت. نمیدونم از کابل سیما از روکش کابلا گرفته تا پلاستیک‌های مختلف که در صنعت خودروسازی استفاده میشه، در همه صنایع استفاده میشه. و در نتیجه این مجموعه‌ای از صنایع، کارگرها در مجموعه‌ای از صنایع با خطر بیکاری قرار گرفتن. بعد مسئله اصلی اینه که در این شرایط چه باید کرد؟ آیا کارگرها باید قربانی خاموش مثل این بیکارسازی‌ها خواهند شد؟ چون من میدونم، یعنی هممون میدونیم، حتی اگر جنگ به یه توافقی برسن و سایه جنگ از سر جامعه برداشته بشه، نخستین اولویت دولت که الان بیشتر به سپاه پاسداران نقش اصلی داره، این خواهد بود که خودشو مثلا اون تأسیسات نظامی و چیز اسلحه و این چیزا رو بازسازی کنه. این اولویت اولیه‌اش همون خواهد بود. بعد مسئله اینه که اگر اعتراضی نباشه، ما با این خطر، متأسفانه با خطر گسترده بیکاری‌ها روبرو خواهیم بود. در نتیجه اون چیزی که من انتظار دارم و امیدوارم که اینجوری باشه که کارگران در مقابل این موج اخراج‌سازی‌ها دست به اقدام بزنن و این تجربهش هم داریم. یعنی ما به خصوص چون با صنایع بزرگی داریم از صنایع بزرگی صحبت میکنیم که سالها کارگران در اونجا تجربه مبارزاتی دارن. مثلا در صنعت پتروشیمی ها شما از عسلویه بگیر تا ماشر، و قبل از این که مثلا جنگ شروع بشه، همونجوری که اشاره کردید، ما با اعتراضهای کارگری روبرو بودیم و این کارگرها از شبکه ارتباطی برخوردارن. درسته که تشکیلات سراسری ندارن، ولی به خاطر همون وجود اون شبکه‌هایی که با هم دیگه داشتن، تو میتونستن مثلا از 12 پالایشگاه جمع بشن در یه مرکز مشخصی دست به اعتراض بزنن. اون چیزی که الان به نظر من به خصوص انتظار میره که کارگرای پتروشیمی در نخستین گام اینه که در اون ارتباطات رو حفظ کنن و مانع اخراج‌سازی‌ها بشن. چون الان خبرها میاد که خیلی از کارفرماها میگن خب اینا پیمانکارن دیگه، پیمانکارا براشون مسئله نیست، میگن آقا کار نداریم و شما بفرمایید دیگه، داشتیم نیاره سر کار. بعد مسئله اینه که خب در جاهای دیگه هم شنیدیم اینا رو میفرستن به اداره کار معرفی میکنن برای بیمه بیکاری. کارگران ما در مقابل این به صورت دست جمعی دست به اقدام بزنن. یعنی مسئله فقط یک پالایشگاه، دو پالایشگاه نیست، مجموعه از پالایشگاه‌ها با خطر مشترک، با خطر معینی کارگران باشون روبرو هستن و اینا میتونن دست به اقدام بزنن. در تو با کارگرای فولاد هم به همین ترتیب. ما مثلا اگر اشتباه نکنم 2 سال پیش در فولاد مبارکه 4000 نفر کارگر در مجتمع فولاد مبارکه جمع شدن و اعتراض کردن به شرایط کاری. یعنی مشخصه که اونها هم از یه خودتوانی برخوردار بودن که تونستن این اعتراضا رو سازماندهی بکنن. من به نظرم اگر به ویژه کارگرای فولاد و کارگرای پتروشیمی دست به این اقدام میزنن، این سرمشقی میشه برای کارگرای دیگه. چون مسئله اصلی اینه که کارگرها هیچ نقشی در این جنگ نداشتن
و اینا نباید قربانی مثلا یا بیش از حد قربانی این شرایط جنگی قرار بگیرن و کارشون از دست بدن. تا وقتی که براشون کار ایجاد نشده، دولت موظف، حالا کارفرماها و دولت، این دیگه به خود کارفرما و دولت ربط داره یا به خود مشرکت‌های پیمانکاری مثلا در پتروشیمیا یا چیز کارفرمای اصلی ربط داره که هزینه مثلا پرداخت حقوق پایه رو کی میخواد بده. یعنی کارگرها باید لااقل خواستار این باشن که به جای اینکه برن برای از بیمه بیکاری استفاده کنن که علاوه بر چیزای بوروکراسی اینا میزانش خیلی کمه، زمانش خیلی کمه و عملا با بیکاری روبرو خواهند بود. یعنی این خواست مشترک که تا وقتی که ما به سر کار برنگشتیم باید حقوق پایه ما پرداخت بشه و این حقوق پایه بازم به زیان کارگرها خواهد بود، چون خیلی از کارگرها اضافه کاری میکنن برای اینکه بتونن از پس این هزینه‌ها در بیان. ولی به نظر من پرداخت حقوق پایه باید مبنا قرار بگیره در مقابل این بیکارسازی‌ها، یعنی دولت و کارفرما رو مجبور کنن که تا وقتی که کارگران به سر کار برنگشتن حقوق پایه را، دستمزد پایه بهشون پرداخت بشه. بسیار ممنونم. رفیق صاحب، من اون سوال رو که طرح کردم که کارگران در ابعاد جهانی چه کاری میتونن برای شرایط ویژه‌ای که در ایران هست، منظورم اون بخشی از اون طبقه جهانی نیاز به همبستگی جهانی داره، بس بر سر همبستگی هست. این همبستگی رو چگونه میشه در شرایط کنونی انتظار داشت از یک طرف، و از طرف دیگه من این چون الان داریم به پایان برنامه نزدیک میشیم، اگه وقت باشه همون سوالی که الان رفیق ایوب بخشی رو مطرح کرد، به اصطلاح چه باید کرد در شرایط کنونی در جامعه ایران به خصوص. بفرمایید. من فشرده صحبت همینه. توی این اول ماهمه یکی همیشه اینجوری بوده، در روزهای اول ماهمه کارگران در هر کشور جدا از سنت بین‌المللیشون و اینکه این روز رو گرامی می‌دارن و اینا، یه مسائلی رو که سیاست رو در اون جامعه قطبی کرده یا بالاخره در اون مناطق قطبی کرده مطرح میکنن که تاثیر داره روی زندگی کارگران و تو زندگی جامعه که اکثریتن. الان این جنگ به اصطلاح و خطر تشدید جنگ، گسترش جنگ و بحران همه جای دنیا باش مواجهن و میبینن. به نظر من مهمترین سوال در سطح جهانی اینه که این جنگ اولا یک شیپورهای ناهنجار ناسیونالیستی رو از هر طرفی راه انداخته و بخش طبقه ما رو داره سرباز خودش میکنه. در این روز کارگر باید روی اون هویت اجتماعی طبقاتی خودش، هویت بین‌المللی خودش که انترناسیونالیستی، وحدت جهانی علیه سرمایه‌داری حرف بزنه، جنگ رو محکوم بکنه به عنوان جنگی علیه کارگران، جنگی علیه بشریت، از مبارزه مردم برای به اصطلاح آزادی خودشون دفاع بکنه، به طریق اولا در ایران از مبارزه انقلابی مردم برای سرنگونی جمهوری اسلامی دفاع بکنه، از این چارچوبای ضد امپریالیستی، ضد آمریکایی، ضد غربی بیاد بیرون که بالاخره اگه آمریکا حمله کرده به جایی حتما حق با اون کشوره و مثل این محور مقاومتی خودمون حرف کارگری جهانیشو بزنه و در این حال هم علیه سیاست ریاضت اقتصادی خود این دولت‌ها حرف بزنن. الان تمام کشورها دارن قرارداد رو عوض میکنن، دستمزد رو دارن فریز میکنن. تو خود همون ایران هنوز چی نشده، پزشکان داره از قطع یارانه‌ها، سوبسیدای ناچیزی که هزینه یه روزم نمیده داره صحبت میکنن. اینا دارن به مردم میگن باید کمربندا رو سفت کرد و باید تاوان در زمان جنگ تاوانش رو کارگرها با بیکاری و گرانی و کشته شدن دادن، در زمان بعد جنگ تاوانش هم باید کارگرها بدن برای بازسازی وطن. لعنت بر اون وطنی که کارگر همیشه توش به اصطلاح مرغ عزا و عروسیه. وطنی که مال آدمی نباشه که توش زندگی میکنه، نتونه ازش بهره ببره، نتونه بهش افتخار بکنه، نتونه توش آرامش داشته باشه، خب میگه 1000 سال سیا نباشه. وطنی وجود نداره، همش دست سرمایه داره، دست دولت هاست، دست قدرت قاهر و استثمارگر و فاشیسته و مردم رو به بردگی کشوندن. به نظر من کارگرها باید علیه این بردگی بود. حرف من اینه، شاید این حرف شعاری به نظر برسه، ولی به نظر من هیچ زمانی مانند امروز دنیا در یک تنگناهای خطرناک، در پرتگاه‌های فاشیستی، در تهدید جنگ اتمی، در تهدید کشتارهای جمعی و عادی سازی
آدمکشی قرار نگرفته. در مقابل این فضا باید کارگر در مقیاس بین‌المللی یک کاری بکنه به مثابه یک نیرویی که همیشه لنگر جامعه بوده، به مثابه جنبشی که همیشه رفاهیات جامعه مدیون مبارزه اون بوده، به مثابه جنبشی که پرچمدار تاریخی آزادی بوده و رسالت آزادی بر دوشه، باید در مقابل این بربریت بایسته. این یه بربریتی که داره به مردم تحمیل میشه و تاوانش رو کارگرا میدن. این بعد بین‌المللیشه. در ایران به نظر من مسئله ظریف‌تره و مشکل‌تره. در ایران ما این دوره یه موج ناسیونال شوینیستی در دفاع از جمهوری اسلامی داشتیم، جنگ طلبانه، درست مثل طرفداران جنگ طلب این طرف، و این به اصطلاح جمهوری اسلامی ازش استفاده کرد که نیروهای انقلابی و کارگری رو بکوبه. کارگرها باید بگن این جنگ کثیف جنگ ما نبود، این جنگ ما نیست، منفعتش مال ما نبود، و به جای اینکه بیان روی ایرانیگری، روی ضد عرب بودن، روی ضد اسرائیلی، روی ضد آمریکایی، روی تنش و به اصطلاح تقابل ملی بکوشن، بگن که ما با کارگران در کشورهای منطقه، در اسرائیل، در هیچ جای دنیا، در عراق، در نمیدونم هیچ جای دنیا مشکلی نداریم، برادرای ما، هم طبقای ما هستن، هم رزمای ما هستن. ما با دشمنیم با این دولت‌های ارتجاعی که دارن خون کارگر رو توی کیسه کرد. اگه کارگرای ایران به هر طریقی در بیانیه‌ها، در صحبتی که مقدور، من گفتم فراخوان و دعوت اینو نداریم که بریم مراسم بذارین، رژه برین یا جشن بگیرین اول ماه، رو شرایط فرق میکنه. امروز باید به داد همدیگه رسید، باید همبستگی رو تقویت که باید جنبندی داشت. جنبندی ما اینه: یک جنبش دست راستی فاشیستی از یه طرف اومد سعی کرد با بمب و موشک آزادی بیاره، از اون ورم یک نیروی ارتجاعی اسلامی آدمکش که 2 هفته قبلش 50,000 تامونو کشت و در این چند سال 100,000 تا بیشترمونو کشته، اومد روی موج ناسیونالیستی همه رو کرد نیروی خودش برای پیروزی جنبش اسلام سیاسی. اینا میدان ما نیست. اینا هر دوتاش ارتجاعن، هر دوتاش علیه کارگرن. روز اول مهر رهبر کارگری که بتونه حرف مستقلی بزنه در مقابل این دوتا بیسته، به نظر من کار مهمی کرده و این کار کمک میکنه به این که این طبقه بتونه با بدون قلقش دوباره بلند بشه، بدون هیچ آغشتگی به این ارتجاع ناسیونالیستی و فاشیستی در دور بعدی دوباره مبارزه منطقی و واقعی خوش روی ریل دیگه بندازه و این بار ابتکار عمل سیاسی رو در جامعه تماما به دست بگیره. دیگه دوره ناسیونالیستا نیست، دوره فاشیستا نیست، دوره جنگ طلبا نیست، دوره نوکرای اسرائیل و آمریکا نیست، دوره آدمای جمهوری اسلامی، دوره کارگره. این اگه با این ادعا، با این به اصطلاح نگاه با قدرت، به مثابه راه حل کارگر حرف نزنه، مجبور میشه 4 تا مطالبه مطرح بکنه از آقای قالیباف و فلان آخوند که بلکه بعد جنگ بهش بده. نه، این امروز باید این حرفو بزنه. امروز شرایط اینه در ایران، در سطح بین‌المللی هم همین حرفو باید زد. واضحه در کنار اینا بالاخره قطعنامه‌ها، اسناد، سخنرانی‌ها، آدم‌ها راجع به گرانی، فقر، نمیدونم چی، ریاضت، خیلی چیزای دیگه حرف میزنن، ولی اون نکته اساسی، اون سیبل که باید زده بشه و کارگر رو به مثابه طبقه نمایندگی بکنه، چه در سطح بین‌المللی و چه در سطح ایران و کشورهای درگیر جنگ، به نظر ما اینه. بسیار ممنونم رفیق ایوب. من آخرین نوبت رو 3 دقیقه کمتر اگه ممکنه برای جنبندی بحثت، بلا وقتی دیگه ای نداریم. من سوال نمی کنم بخاطر بحثی که اگه داری جنبندی بکنی. بفرمایید. بله، من در ادامه صحبتم میخوام به این نکته تاکید بکنم، اینکه الان شرایط بسیار از نظر فضای سیاسی، شرایط رعب و وحشتی رو رژیم جمهوری اسلامی بر جامعه حاکم کرده. یعنی بعد از اون کشتار وسیع در دیما که حالا آمار دقیقش رو نمیدونیم، چند هزار نفر رو در واقع کشتن، بعدش متعاقبا همین حالا که داریم صحبت میکنیم پشت سر هم به اصطلاح خبرهای اعدام میاد، خبرهای دستگیری بیشتری میاد و همزمان این طرفدارای خودش رو در خیابان‌ها به میدان آورده. من به نظرم علیرغم به اصطلاح این خطری که کارگران ایران رو تهدید میکنه، خطر بیکاری گسترده، من به نظرم کارگران در موقعیتی هستن که بتونن در مقابل این فضای خوف و وحشت و اختناقی که رژیم جمهوری اسلامی اعمال کرده بتونن بیستن. اینکه ما مسئول این جنگ نبودیم، اینکه ما کرامت میخوایم، کار میخوایم و آزادی میخوایم، اینکه
حق کار نباید از ما گرفته بشه. من به نظرم ما از صدها هزار نفر کارگر داریم صحبت میکنیم در صنایع بسیار بزرگ، صنایع مادر، که بدون اینا اصلا چرخهای جامعه از هم میپاشه. در نتیجه به نظرم کار علیرغم این فضایی که هست، علیرغم خطراتی که به خصوص خطر بیکاری که کارگران رو داره تهدید میکنه، به نظرم کارگرها در موقعیتی هستن به خصوص در صنایع بزرگ، در پتروشیمی ها، که در مقابل این تهدید به اخراج‌سازی ها بیستن و متحدانه بیستن. بعد هیچ اتهامی هم کسی نمیتونه بهشون بزنه. فقط این جمله رو هم بگم، هیچ اتهامی کسی نمیتونه بهشون بزنه که شما نمیدونم حالا شرایط جنگی یا هر شرایطی که هست، برای اینکه ما کار میخوایم و در این جنگ دخالتی نداشتیم و حاضر نیستیم بیش از این قربانی بدیم. بسیار ممنونم. البته فکر میکنم نکاتی هست که باید بازم صحبت کرد، امیدوارم یه برنامه دیگه داشته باشیم، ولی در شرایط کنونی ما شاهد این هستیم که همونطور که در بحث شما هم بود که معلوم نیست، ممکنه هزاران کارگر در طول این جنگ ارتجاعی کشته شده باشند در محل کار. بخشی از وظایف فعالین کارگری واقعا فراموش نکردن این جانباختگان هست که در شرایط کنونی باید در روز اول ماه همه به اصطلاح به خانواده‌هاشون اعلام همبستگی کرد، سر زد و به فکرشون بود. و در این حال نکاتی که به نظر من بخشی از طبقه کارگر تجربه تعاونی ها داره که این تعاونی ها میتونه بخشی از سفره اون کارگرانی که جان باختن رو در واقع مد نظر قرار بده و شرایط اونا رو بسنجه و همچنین خانواده هایی که به هر حال در نتیجه بیکارسازی و مصدوم شدن، همه اینا به نظر من وظایف فعالین کارگری هست که باید به فکر در اول ماه همه به فکر این خانواده ها، این مصدومین، این خانواده های جان باختگان و کسایی که در معرض بیکاری هستن قرار بگیرن. اینا بخشی از تلاشی هست که باید فعالین کارگری اگر نمیتونن به اصطلاح مراسمات اول ماه همه رو بگیرن، ولی در این حال همکاران جانباختشون، همکاران مصدومشون و همکاران بیکارشون رو نباید فراموش بکنن. با سپاس و تشکر از شما، هر دوی شما عزیزان، سیاوش دانشور و ایوب الرحمانی و بینندگانی که تاکنون ما رو دنبال کردن، تا بخش پایانی برنامه همچنان ما را همراهی بکنید. فعلا با شما عزیزان بدرود. درود بر شما.